به نام خداوند بخشاینده و مهربان، با عرض سلام و خسته نباشین، خوش آمدین به برنامه خودتان. با عرض معذرت که امروز من صحت و درست ندارم، انشالله که برنامه را به خوبی و خوشی و با مایل شما پیش ببرم. و همچنان دکتر صاحب تمیم جدا نایب خیل با ما هستند و ایشان فیلوشیپ امراض داخله هستند و پیرامون سرطان های معده با ما صحبت های خود داشتند. سلام دکتر صاحب، صحبتان بخیر. تشکر، سلام خدمت شما و از طریق برنامه شما یک سلام و عرض ادب دارم خدمت تمام مردم افغانستان. امیدوار هستم که لباس عافیت بتن داشته باشن، خوب آرام باشم. سلامت باشین دکتر صاحب. در نخست قبل از اینکه بپردازیم روی سرطان های معده، معلومات جامعه عمومی در رابطه با سرطان داشته باشین که خود سرطان چی هست؟ سرطان چون که نامش یک مقدار ترسناک است، نزهان عامه اینا یک مقدار رشد بیش از حد حجرات نرمال بدن ما برش سرطان تلقی کرده میتونیم. یعنی هایپرپلازیا، زیاد شدن خود تعداد حجرات بیش از حد، یعنی به شکل تقیانی ایر ما برش سرطان خطاب کرده میتونیم. که در مجموع سرطان به دو نوع میباشه، به شکل ملگنند و بناین است یا سلیم و خبیث است. که متاسفانه ملگنندش یا خبیثش در این فصل سال یا در این ایام بیشتر دیده میشه، کم نظر به خوراک های بسیار مضر و خوراک های غیر طبیعی است و آب هوایی که ما شما داریم بیشتر دیده میشه. و در مجموع سرطان های معده هم نزد بسیار از افراد دیده میشه. عامل اساسیش مراد نکردن افزایش خوراکی، محیطی و شخصی هستند. بسیار عالی دکتر صاحب. خب حالا همه پردازیم روی موضوعی که انتخاب کردیم، سرطان های معده چی هست و چرا نزد یک فرد به وجود میاد؟ سرطان معده یک از مشکلات جهاز هضمی هست که گفته میتونیم که آخرین و مشکلترین و دردناکترین مشکل سیستم خود هاضمه و معده هستند. که متاسفانه در اواخر مریضی بسیار زیاد شده، مریضایش و مراجعینش هم در این بخش بسیار زیاد شده. سرطان معده یکی از خود میتاستاز دادن یا ریشه دوانی و یا هم هایپرپلازی خود حجرات اپیتیل خود معده است یا سطح داخلی معده، که از باعث اولین عامل اساسیش الیکوباکتر پایلوری است. اگرش پایلوری است، کسایی که بیشتر از 5 ماه یا 4 ماه با اچ پایلوری دست پنجه نرم میکنن، او ریسک بیشتر شده میره یا فیصدی بسیار بالا را مساعد میسازه برای سرطانی شدن خود حجرات معده. و این حجرات معده به مرور زمان اول از زخم معده شروع میشه، یک تخریش، یک لسریشن، یک شاریدگی و یک چیز شروع میشه. اگر وقایت درست صورت نگیره، چون که در وقت کش پایلوری در محیطی که رشد میکنن، او محیط تیزابی است. محیط تیزابی است، محیطی است که اسید معده بسیار زیاد است، فوق العاده. و این اسید معده چون که تیزاب هست، اون منطقه که تخریش صورت گرفته یا شاریدگی صورت گرفته، او رو دیگه هم تخریب کرده میره و به طبقات تحتانی نفوذ میکنه. این به مرور زمان به پپتیک السر یا زخم معده چی میشه تحول میکنن. و زخم معده به مرور زمان به شکلی که میگه والا معده سوخت میکنه، یک درد میکنه، یک امپرازول میگیرم از دواخانه اونم خوب میشه. همین خود امپرازول گرفتنش خودش در قدم اول یک هایدرونفروز کلیه میته، نفروتوکسیک میته و بعد از او خودش باعث سرطان معده میشه. متاسفانه استفاده دراز مدت امپرازول خودش باعث سرطان معده میشه. تحقیقات جدید همین قسم برای ارائه کردن. و گرفتن امپرازول به مدت کم به خاطر کور کردن اسید معده به صورت درست چک استفاده شوه. اما ما شما افغان ها بده اینجاست که وقتی که دوا در جیب ما بود، در پیش ما بود، دل جمع و غذا رو میخوام، برو دوا هست، تکیه به دوا میکنم، ولی عواقبش ما 6 ماه بعدش، 1 سال بعدش خبر ندارم که چی مشکل با ما پیش میشه. وقتی که غذاهای سرخ شده عوامل خود ما مساعد بسازیم، چای بسیار داغ، آب بسیار سرد یخچالی و غذاهای تلخ و تند و اسیدی، کسایی هستن که میگه من همه چتنی را از دان بشقاب شوب میکنم،
یه خوردن از او شاید هم لحظه برش کدوم مشکل ایجاد نشه، اما به مرور زمان یک هفته بعد، دو هفته بعد، یک ماه بعد مشکل خود از دست نشان میده. اینا عوامل هستن که باعث تشدید میشه، باعث به وجود آمدن سرطان معده میشه و جزئیات بیشترش ان شاء الله در سوالات بعدی. ان شاء الله دکتر صاحب، خب حال همیشه بگوین که اسباب و عواملش چی هست، چرا یک فرد باعث این میشه که سرطان معده نزدش به وجود بیاد؟ در قدم اول ارثیت به خود اختصاص میده. بله، کسی که مثلا یک منشه ارثی داره، پدر داشته باشه، خدا نخواسته به اولاد، اولاد داشته باشه به نسل بعدی، هم سرایت میکنه و تا سه نسل به فرض مثال پدر، پدر کلان و اجدادش، اینا که داشته باشه میتونه که به نواسه و کواسه هم سرایت بکنه. جنتیک تو یک حالتی هست. دوما عوامل مساعد کننده یا ریس فاکتور اساسیش اسید معده است که از باعث خوردن غذاهایی که خودش اسیدیتی معده یا اسید معده را بیشتر میکنه و تیزاب معده بیشتر میشه. و فرض مثال کدام غذاها در قدم اول تلخی و تندی هست؟ بله، کسایی که زیاد مرچ میخورن بیش از حد، مرچ خوردن نرمال مشکل نداره، او خودش باعث تقویه جدار معده میشه و ویتامین های بدن پر میشه، اما کسی که بیش از حد افراط میکنن، اینا باعث میشه که خود اسید معده بالا بره و باعث سرطان معده شود. باید کسایی که کرونیک استومک السر دارن یا کسایی که زخم های معده به شکل مزمن دارن، اینا باعث میشه که با گرفتن یک دوای موقت، من پیشتر مرز کردم که دردشون کور شد، فکر میکنه که خوب شدم دیگه پیش دکتر نمیریم، یک معاینه اندوسکوپی نمیکنیم. و او کسی که بسیاری از افراد که در اندوسکوپی ترین میشه یا اندوسکوپی میکنن، اونا هم به شکل درست و استاندارد و مسلکی ترین نمیشن، اندوسکوپی رو میکنه به شکل یک سرسرکی بسیار جزئی، تمام نظر به زیخ بودن وقت یا مراجعین بیش از حد و یا هم مسلکی نبودن افراد دکتر صاحبایی که در بخش کار میکنن. اندوسکوپی یک از عوامل اساسی در بخش تشخیص سرطان های معده و زخم های معده است. در قدم سوم چیزی که به خود اختصاص میده، عواملش ریس فاکتورهاش اسموکینگ است. بله، کسایی که دخونیات و کسایی که از گرفتن درکیوز هم در جمعی استفاده از مواد مخدر است، کسایی که بیش از حد دوای خود سرانه استفاده میکنن. دکتر صاحب، در رابطه با اراز اسباب و عواملش گفتیم، آیا میشه بگویند که محیط و آب و هوا هم تاثیر داره و گرفتن غذاها و هم خیر؟ بله بله، سرانه هم چارم محیط. بله، کسی هستند که در یک محیط زندگی میکنن که رسم و رواج و غذاهای کنا استفاده میکنن، این مناسب برای بدن از این است. قبلا بدن معده ای سیستم هاضمه به یک غذای خوبتر و بهتر و ملایمتر نیاز داشتن، اما کسی که در پاکستان بره، پاکستان غذایش شما دیدین، یعنی فکر کو که 90%ش مرچ ده او هست، تلخی داره. دقیقا، ولی او تلخی که وا میخورن ما خورده نمیتونیم، بنابر عادت نداشتن و یا سیستم هاضمه ما عادت نداره بخوریم، یک وقت کل معده سوخت میشه. محیط تاثیرات داره، آب و هوا، اقلیم تاثیرات داره، کشت و زراعت و طریق استفاده درست مواد غذایی، میوه‌جات، تمامی نوشیدنی ها یا سرش تاثیر داره و تاثیرات بسیار کلی داره، فیصدی بسیار بالا رو سوخت چی میتن. سنین یکی از عوامل است که اینا هم بالای عوامل اساسیش تاثیرات داره. به فرض مثال در نزد خانه ما خوشبختانه که فیصدیش بسیار پایین است، خوشبختانه در نزد آقایان فیصدی بالا رو بخواد اساس میتونم. به فرض مثال تو گفتم میتونم که تحقیقات جدید نشان داده 38% نزد خانم ها تا 35 تا 38 فیصد متبقی نزد آقایان است، نزد مردها است. بیتر صاحب، در رابطه با دلیلش بگویم، چرا نزد خانم ها کمتر و نزد آقایان بیشتر دیده میشه؟ بله، دلیلش البته واضح تر است که آقایان بیشتر از دخانیات استفاده میکنن، غذاهای تلخ و تند بیشتر استفاده میکنن و با محیط کار و محیطی که اونا سر و کار دارن، اینا بیشتر سر و کار دارن و دفکت ها و مشکلات و
پرابلم ها و بوج های عصبی سر مردان نسبت به بله خانم دکتر ها صد، سوال بیشتر دیگه است. همی است بارز مزرد که آیا بسیار حالت روحی و روانی شاد بودن و غمگین بودن اینا تاثیر دارن و یا هم خیر؟ چون یک اصطلاح هم است، مگه از بس جگرخونی دیدم من مبتلا به سرطان شدم یا یک سرطان شد برای من، آیا این رول عمده داره و یا هم خیر که اصطلاح عام ما دقیق است و یا هم خیر؟ بله. اول می سوال دیگر ان شاء الله تکمیل کنیم بفرمایید ایرم دکتر میگم. صد. گرفتن مثلا کسایی که فیصدی بالای را از آقایان نشان میده از خانم ها، خانم ها در مجموع کل چیز ما نباید از محیط کابل قضاوت کنیم. ده فیصدی بگویم شاید 80% خانم ها فعلا خانم خانه هستند، بله 20% در شهر و بازار وظیفه دار هستند و مسلکی یا کار میکنن، اما 80% خانم ها فعلا خانه نشین هستند، در خانه هستند، خانم خانه هستند. اونا از عوامل خطر دور هستند. عوامل خطر در بیرون در محیط، ما قبلا عرض کردم محیط تاثیرات زیادی داره. دقیقاً و فرض مثال یک کسی که دکاندار است، اونا یک غذایی که در اونجا پخته میکنن در مجموع و پرخوری بیش از حد میکنن که خود از این باعث سرطان معده میشه. گرفتن غذاهای تلخ و تند بیشتر استفاده میکنن مردها، دخانیات بیشتر استفاده میکنن نسبت به خانم ها، مردها بیشتر استفاده میکنن. مشکلات عصبی و روانی که خودت سوال کردی، بله اینی جنرال سرش میایم که مشکلات عصبی و روانی نه تنها که سر سیستم هاضمه و سرطان و معده رول داره، سر تمام سیستم های بدن مشکلات عصبی رول خود میمونه. یک کسی که یک عزیز خود از دست بده، یک کسی که به فرض مثال در تجارت تاوان بکنه، یک کسی که در محیط در خانواده باشه که آرام نداشته باشه، نارام باشه، و فرض مثال هر لحظه جنجال خانوادگی، مشکلات خانوادگی باشه، اینا در مجموع کسایی هستند که ریسک بسیار بالایی دارن یا بله فیصدی بسیار بالا را به خود اختصاص میدن به هر نوع مرض و مشکل مبتلا شده، نه تنها سرطان. بله سرطان یکی از عوامل هستند که چی مشکلات عصبی یک از عوامل است که بالای تمامی افراز هورمون ها و غدوات بدن رول میمونه. بله بسیار مریض های من میگه دکتر صاحب من در خانه کم جگرخونی کردم، میگه آل بسیار شدید جگرسوز هستم. یعنی به این منظور که خود وقتی که آدم تندخوی میشه یک مشکل سر عصب میآید، دقیقا خود افراز اسید معده بیشتر میشه. بله این نمی کسی که فکر کنه با این مشکل دست پنجه نرم کرده برای اسید معده زیاد زیاد زیاد، این به مرور زمان اینو تو معده رو تخریب کرده و منجر به سرطان معده میشه. بله و کسایی که اشپایلوری داره، باز هم عرض میکنم اشپایلوری داره به صورت درست، به صورت کورسوار دکتر صاحبا بارش تعیین میکنن، با مدت درست دواش استفاده بکنن که یگانه منشه اول که فیصدی بسیار بالا رو به خود اختصاص دادن در گزینه اولش پایلوری هستن. بله متاسفانم. تشکر دکتر صاحب. بیننده های عزیزی انشالله که در رابطه با اسباب و عواملش فهمیده باشین و همچنان اشخاصی که در این ریسک فاکتورها قرار داره و متوجه است که اگر ما در سرطان مواجه هستیم کدام علائم از خود نشان میده، در بعد از میان برنامه با شما انشالله که در جریان خواهد گذاشتیم. فعلا یک وقفه داریم. دوباره برگشتیم عزیزان بیننده. دکتر صاحب معزز تمیم جدا نایب خیل را با خود داریم و در رابطه با سرطان های معده صحبت های خود داشتیم و همچنان فعلا هم در رابطه با اعراض علائمش میپردازیم. اشخاصی که مبتلا به سرطان هستند و یا مصاب به سرطان هستند اوایلش از کدام اعراض علائم از خود نشان میده از دکتر صاحب بپرسیم. دکتر صاحب اشخاصی که مبتلا به سرطان هستند اعراض علائمش چی هست میشه و دوستای ما بگویم؟ اعراض بسیار شایع و معلوم داره که یک از اعراض اساسیش سوزش خود معده هست، نه به شکل که مثلا اسید معده بالا میشه دلجوشی پیدا میشه، به اون شکل نه، یک سوزشی که فکر کنید سوزنک سوزنک میزنه خود معده، احساس پوری در شکم، احساس سیری بی‌اشتهایی در مراحل پیشرفته، مواد غایطه خوندار، مواد غایطه خوندار، اسید رفلکس، زیاد شدن اسید معده، سردردی ها نزد شخص پیدا میشن.
و در مراحل نسبتا پیشرفته تهوع و استفراغات نزد شخص پیدا میشه، تا بالاخره که ویت لوز یا دست دادن وزن بسیار شایع دیده میشه. دقیقا و دکتر، فرض مثال وقتی که کسی که غذا نخوره، اشتها نداشته باشه و یک احساس پوری در معده داشته باشه، اینا اولین کاری که میکنه خود سرطان معده مرکز اشتها را بلاک میکنه. و او کسی که هم غذا میگیره میگه من غذا نگیرم راحت هستم، و غذا میگیرم کاملا نسوخت میشه معده من. اونا از ترس هم اشتهاشون بلاک میشه. بله دکتر، اشتها ما بعض از افراد دیدیم که سرطان داشتن در راه قسمت میری و یا هم میده، تنها چیزی را که بسیار دقیق متوجه شدیم بعد از یک مدت زمان خیلی کوتاه، در مدت یک ماه دو ماه الی سه ماه، بسیار یک تغییر شدید از نظر وزن که حتی شناخته نمیشه، تغییر شدید میکنه که هم باعث همی دلیلی است که اشتهاش بند میشه. بله بله، وقتی که تمام احتیاجات بدن برای رشد عضلات و رشد جسامت از طریق معده، از طریق اورال خورده میشه، گرفته میشه، وقتی که بلاک شده کاملا گرفته نشوه، از بسیار چیز جزئی مایات مایع استفاده شوه، اونا تمام احتیاجات بدن پوره نمیتونن. یه ویتلوز در مراحل پیشرفته ترش است نسبتا، و یگانه چیزی که نزد شخص دیگه هم پیدا میشه در مراحل اولیه یک اسپازم و شخی خود معده هست. وقتی که بسیاری کساس میگه من غذا میگیرم، به مجرد که من غذا میگیرم تو چهار خط کردگی شیشه نمیتونم منظم بشم، در جای مهمان باشم، میگه من شیشه نمیتونم، مجبور هستم خود دراز پرتم یک طرف، گنگسیت بسیار شدید سرشون میاد، یک پوندیدگی و نفخ و باد در شکم پیدا میشه. این از علائم ابتداییش است که البته اگر وقایع صورت نگیره، تداوی صورت نگیره، این به طرف پیشرفته شدن میره و حالت مریض منجر به مرگ میشه. بله دکتر صاحب، ما را کمی به تشویش انداختیم، میشه بگوین که یه از علائم ما میتونه که دیگه سبب هم داشته باشه، یعنی بله. از دیگه امراض بله. باشه؟ اشپایلوری ساده، اشپایلوری خفیف، هم چون در مجموع سر مشکلات معده است، کسی که هضمیت معده یا اندایجشن نزدش پیدا میشه، این هم یک پنیدگی نفخ و باد، یک خستگی، دردای پشت شانه، سردردی چطور سردردی پیدا ها. میشه. بله و اینا علائم مشابه دارن، تو نیست که ما بگیم 100% علائم از سرطان معده است، خدا نخواسته، نه، خداوند کل مسلمین، کل دوستا و فامیلا و کل مردم ما شما را از این مشکلات از آفت حفظ کنه انشاءالله. و که از نامش پیداست یک مشکل بی درمان است، متاسفانه در دیگه دنیا ها درمان داره، تداویش هست، کو استمسل است، استمسل ها زرق میشه، برشون داده میشه تا گرفته میشه. و چون متاسفانه مردم ما شما از نگاه اقتصادی هم ضعیف، از نگاه امکانات و بودجه هم ضعیف، و امنیت خیلی نگذاره که خود ضرب صفر است از کلوم. بله متاسفانه. خب دکتر صاحب، در رابطه با ریسک فاکتورهاش برای بیننده ها گفتین، حالا هم بگوین که عوامل تشدید دهنده چی است که درد معده را شدید میکنه و باعث سرطان 100% میشه؟ بله، یکی از گرفتن عوامل تشدید کننده خود سرطان های معده ای است که غذا نخوردن است. کسی که غذا نمیخوره، بله. نه که مثل فرد معمولی و گوشت و پلاو و لحمه زده بخوری، تو نمیتونه خورده، و این دکتر هم برش نمیگه که بخور، چون که به اون اندازه که شحمیات و چربی و کاربوهید لیپید ها زیاد میشه، افرازات معده بیشتر میشه، بله. و درد از این بیشتر میشه. غذاهای ملایم گرفته شده باید، غذاهای مایع و نیمه مایع برش گرفته شود، غذاهای سخت برش اجازه دادن نیست من است، و غذاهای اسیدی برش دادن نشود، مجموع غذاهای قلبی برشون داده شود. اینا توصیه هستند که برش داده میشه، و چیزی که اینا را بیشتر تشدید میکنه، کسایی که سموکر است قدم اول میفهمه که مشکل دارم، پرابلم دارم، ولی بازم عملش هست میگه من نمیمونم، بزن میگم من رفتنی هستم، به عمل بوام. ای عوامل تشدید کننده است. اگه نهایت اگه فرد تا یک سال زنده باشه، اگه سموکین خود ادامه بده، در 6 ماه مریض فیصله میکنه. و دیگه کسایی که نورولوژیکال پرابلم داره، مشکلات عصبی داره، تشویش است از خانه، از جای، از اولاد، از فامیل، اینا تشویشات فکری ایره بیشتر تشدید میکنن. و بعد از کسایی که از مشکلات هورمونی دارن،
بله یعنی هورمون‌های بدنش نظم و نظام درست را ندارن. بله اینا هم تاثیرات بسیار زیاد میمونن سر همه عوامل تشدید کنندش و غیر تشدید میکنن. بله و دیگه افرادی که فیزیکال اکتیویتیش بسیار کم است، یکی از مشکل تداوی هایی که برای تمامی از امراض توصیه میشه، بعض از امراض اسکلتی و استوانی توصیه نمیشه، اما امراض که ارگانیک است برش توصیه میشه ورزش است، بله سپورت است، اکتیویتی است که نظر به مو مرض یا مریضیش ورزش برش توصیه میشه. نمیشه یک آدم که سرطان و معده داره تو برو بادی بیلدینگ وزن بزن یا یک ورزش ثقیل بکنه. یعنی اگر اکتیویتی نرمال داشته باشه که مو هورمون های بدن که افراز میشه منظم است، اونمو به سوخت برسه و به مصرف برسه و تاثیرات نمانه سر خود مجرات معده. و او از کسایی که از نگاه ژنتیک یا مساعد کننده خود تشدید مرض است. یعنی کسی که به فرض مثال یک آدم معمولی نظر به بهتیاتی که داره به سرطان معده مبتلا میشه که هیچ رول ژنتیک نداره، بله منشه ژنتیک نداره، او فرض کن که آرام زندگی خود میکنه تا حدود 10 سال بیشتر، اما او در کسی که منشه ژنتیک داره او مشکلش جدیتر میشه و این دخالت و رشد مرض و ریشه دوانی یا متاستاز مرض اینا بیشتر میشه و مریض برش کشنده تر است. متاسفانه. خب دکتر صاحب، حالا هم میایم روی تشخیصش که سرطان های معده چگونه تشخیص میشه؟ سرطان معده در مجموع تشخیص اول را که فعلا در اصل حاضر برای خود اختصاص میده معاینات اندوسکوپی است، معاینات خون است و معاینات امارای سیتی اسکن اینا هم شده میتونه و معاینات باریم سلفات در ایکس ری باشون توصیه میشه که اینا خود محیط معده و تخریبی که سرطان در کدام طبقات عضلات معده سرایت کرده و تخریب کرده اونا رو نشان میتن. بنامی راه های تشخیصی است و یکانه تشخیصش که دکتر از نگاه فیزیکال اگزم از نگاه چشمی یا از نگاه تجارب خود مریض تشخیص میکنه میبینه. این راه تشخیصش است که مثلا مریض وزن میبازه، دلبدی یا استفراغاتش خون وجود داره، در مواد غایتش خون وجود داره و خود رنگ خون مد نظر گرفته میشه. اینا عوامل هستن که تشخیص 100% میشه و اصلا میتونیم ما مرض تشخیص بکنیم. بله بسیار عالی. دکتر صاحب، قسمی که در جریان هستین، گرچه از چند فیصد مریضای سرطان در افغانستان خیلی فیصدی کم تداوی میشه، اما باز هم در رابطه با تداویش بر دوستای ما بگوین که بیرون از کشور، داخل از کشور، آیا تداوی داره و یا هم خیر اگر نداره میتونن عوامل تشدید دهنده شد به چی مقدار کم کنن تا که مریض برای چند مدت دوام سلامت صحت بمانه؟ در مجموع ما دو نوع دوا داریم. یکی به نام دواهایی هستند که منشأ و میکروب یا ویروس یا هر چیزی کس را از بین میبره، کورا به نام سیدل برش میگم یا باکتر سیدل که از بین میبره، و بازش استاتیک یا باکتر استاتیک است که نه استاپ میکنه، از رشد نمیمونه، یعنی به پیشرفت نمیمونه، از پیشرفت جلوگیری میکنه. تداوی سرطان های معده دو بخش از خود تشکیل میده. یکی جلوگیری از یا حفظ ارگان های دیگه. بله سرطان معده ارگان های دیگه که درگیر میکنه ریه هست، قلب است، عضلات است و میتونه استخوان هم درگیر بکنه. جلوگیری از درگیر کردن دیگر اعضا میشه این بخش تداوی است. و کیموتراپی یا شیموتراپی دقیقا صورت میگیره و دیگه رادیوتراپی صورت میگیره که توسط اشعه اکس است، توسط از او ایره ما اشعه میتن که از رشدش جلوگیری شوه یا تا مدت استاپ باشه، رشدش استاپ باشه. و در قدم سوم اکتیویتی است
ورزش است که بله هم در بخش شامل شده فعلا و میتونن که سپورت بکنن. سپورت سر تمامی هورمونا رول داره و میتونن که یک بخشی از تدابیر شامل شوند. بسیار عالی دکتر صاحب، در رابطه با سرطان های معده بسیار صحبت های عالی و دقیق داشتید. ان شاء الله که به معلومات بیننده های عزیز افزوده باشه و همچنان تشکری از شما که در برنامه ما تشریف آوردین. جهان سپاس. قربان شما. تشکر دوست عزیز، فعلا هم یک میان برنامه کوتاه داریم، در بخش بعدی برنامه مرتنها نگذره.